برای اذیت‌هایی که توسط عمه می‌شدم هیچی گیرم نمی اومد تا یه روز تو اومدی. کیسه بوکسم شدی. تو خیلی برای عمه عزیز بودی. من فکر میکردم با اذیت کردن تو میتونم اونو اذیت کنم. محبتی که نسبت به تو داشت منو حسود کرده بود و حسادتاتمو کور میکنه. اون زمان هرچی به نظرم درست میومد من همون کارو میکردم. میدونی وقتی به آدم قدرت میدن اون با بقیه همون کارو میکنه که باهاش انجام دادن. آره من قبول دارم که نباید اون کارا رو میکردم. هیچ انسانی حق نداره برای اذیت‌هایی که خودش شده یه انسان دیگر رو اذیت کنه و عقده‌هاشو خالی کنه. اما میدونی اعتراف کردن و قبول کردنش خیلی زمان میبره و خیلی کار سختیه. من ازت توقع دارم که منو ببخشی حاله. بگذریم. میدونم میبخشی منو حاله. اون وقت حمزه هم منو میبخشه و حمزه ما رو ول نمیکنه و نمیره. با عذرخواهی از منو گناهکار نکنید مامان. درست نیست مادر از بچه هاشون معذرت خواهی کنن. متاسفانه نمیتونیم اینجا بمونیم. حمزه تو منو خیلی خیلی دوست داری. در واقع تو نمیتونی بدون من زندگی کنی. تو نمیتونی منو ول کنی. تو چطور میتونی منو ول کنی و بری؟ دوستتون داشتم و دوست خواهم داشت، اما برای اینکه احترام بینمون از دست نره دارم میرم مامان. لطفاً اصرار نکنید. زنمو شما رو جون رومی قسم. زنمو نمیخوام از اینجا برم. شما رو جون حمزه قسم. خفه شو. چرا اسم حمزه رو میاری؟ چرا دوباره اسم پسرمو میاری؟ من آدم احمقی نیستم. با فکر و دقت همچین نقشه ای رو کشیدم. نمیذارم نقشمو خراب کنی. همه درا رو به روت میبندم. اگه خودتو به آب و آتیشم بزنی بازم هیچکی بهت اعتماد نمیکنه. فهمیدی؟ نه زنمو، من هیچ وقت ازتون متنفر نبودم.
با عذرخواهی از منو گناهکار نکنید مامان. درست نیست مادر از بچه هاشون عذرخواهی کنن. من اینو نمیتونم تحمل کنم رسول. تو اگه بخوای میتونی مانع حمزه بشی. اون حرف تو زمین نمیندازه. میدونم شهناز، اما من مانعش نمیشم. چرا؟ توی این خونه هر چی که آینه هست برشون دار، چون توی اونا صورتامون رو نه، فقط اعمالمون رو میبینیم. و واقعیت اینه که حتی من نمیتونم با خودم چش تو چشم. من از همه عذرخواهی میکنم، حتی از حاله، چون نمیتونم دوری از حمزه رو تحمل کنم. رسول. تو همیشه برای بقیه چاه میکندی. حالا ببین شهناز، خودت توی اون چاه افتادی و شاید هیچ وقت نتونی بیای بیرون. دیگه باید تنها زندگی کنی. تنها زندگی کن. همه عمر تاوان اشتباهات تو پس بده. حمزه، اون دوتا کاملا تنها میمونن. یعنی ما به جز این هیچ انتخاب دیگه ای نداریم؟ ما میتونیم اینجا بمونیم؟ همه چی میتونه درست بشه. میخوام برم که همه چی رو درست کنم. اعتمادم از دست دادم. از یه آدمی ناامید شدم که بیشتر از خودم بهش اعتماد داشتم. حمزه، اونو ببخش. بخشیدم، اما میخوام از این محیط دور بمونم. حاله میخوام زمانمو برای تو و دخترم بذارم. میخوام پیوندمون رو مستحکم‌تر کنم. این پیوندمون برای تربیت فرزندمون خیلی مهمه حاله، و به خصوص برای آیندهش. حمزه، حمزه حرف منو گوش کن. بشین. بابا منو اینجا ول کرد و رفت. من زجری که قراره این آدمو بکشن و خیلی خوب میدونم. پس چطور میتونم ببینم به یکی دقیقاً همین ظلم میشه؟ تو چی میخوای بگی حاله؟ ما نمیتونیم ولشون کنیم و بریم. مامان بزرگ واسه این میخواست ما دوتا ازدواج کنیم تا منزل رفعت همیشه آباد بمونه، و حالا ما داریم اونو ویران میکنیم. نه حمزه، عمو جان دیگه داره پیر میشه. میدونی اون به شونه محکمت نیاز داره. زنمو نمیتونه جدایی تو رو تحمل کنه و از بین میره. این حرف رو تو داری میزنی؟
با وجود بدیهایی که در حقت کردن چطور میتونی اونا رو ببخشی؟ حاله من بخشیدمشون حمزه. اونا اشتباهشون رو درک کردن. بابامو به دست آوردم، خواهر برادر دارم، بچه دار شدم. تو رو به دست آوردم، عشق تو، اعتماد تو به دست آوردم. پس از چی شکایت کنم؟ از چی ناراضی باشم؟ تو میتونی ببخشی حاله. اما من نمیتونم ببخشم. من مثل تو با ظرفیت نیستم. حمزه، در مقابل مادر ظرفیت نه، مسئولیت باید داشته باشی. شکریہ मुझको जो चुन लिया हाल दिल ना कह सके तुमने तो सुन लिया अहदे मोहब्बत को पूरा किया दर्द दिल का लेके दिल दे दिया تو اصلا خجالت نکشیدی به دختر خانواده خودت تهمت زدی؟ این کارو که ما رو آسیل آدمم نمیکنه. اگه با دختر خودت همچین کاری میشد بازم همین رفتار رو نشون میدادی ها؟ بگو. شهناز، چند بار بهت گفتم که قبل از اذان مغرب چراغای خونه رو روشن کن، اما نه خیر. اینجا کی به حرف من گوش میده؟ شهناز، چراغا رو روشن کن. حال دخترم تو روشن کن. این کی اصلا به حرف من گوش داده؟ میدونستم شما اینجایین. تا وقتی حمزه نیاد یا فرشته مرگ. نه، چرا حرف از مردن میزنین؟ چرا اینجا وایستادین؟ بیاین بشینین. بیاین. اینجا بشینین همونطور که مامان بزرگ میشست. همونطور که مامان بزرگ شما را صدا میزد، همونطوری شما منو صدا بزنین. همونطوری که مامان بزرگ میگفت شهناز اینو بیار اونو بیار، همونطوری شما منو صدا بزنین. حالا این کارو بکن اون کارو بکن. نه، من نمیخوام مثل عمه بشم. من همونی میخوام بشم که عمه باید برای من میشد. البته قدرت داشتن اصلا به این معنا نیست که انسان ظالم باشه. انسان باید ببخشه، باید عادل باشه. منو ببخش منو ببخش حاله، منو ببخش. نه لطفا، منو ببخش. نه زنم، لطفا.
منو ببخش، منو ببخش حاله. نه لطفا اینطوری نگی، لطفا زنم اینطوری نگی. منو ببخش. حالا میخوام یه چیزی بگم. من بعد فکر کردن زیاد به نتیجه رسیدم. مرد نباید اونجوری سوال از زنش بپرسه که با جوابش یه شری به پا بشه. نه، مرد باید سوال بپرسه و باید به جواب زنم اعتماد داشته باشه تا موضوع همونجا تموم بشه بره. من به تو کاملا اعتماد دارم حالی. میدونم. اعتماد میکنم. میدونم. و اعتماد خواهم کرد. حمزه، من به هر حرفی که میزنی باور دارم. من دوستت داشتم حاله. دوستت دارم و دوستت خواهم داشت همسرم. دوست هم داشتی، داری و برای همیشه هم خواهی داشت. خودم اینو میدونم، چون متاسفانه یا خوشبختانه هیچ انتخاب دیگه ای نداری حمزه. بس یار کی تصویر پڑھی تیرے پیار کی دل یہ میرا تیرے دل سے جا ملا ہے رب سے جس کو مانگ